دوستای نازنینم سلام. توی این ویدیو میخوام بهتون یه دوخت تزئینی آموزش بدم. ببینید شما یه خط صاف بکشید و چند تا مثلث پایینش. اولین مثلث رو ببینید یه طرفش رو یه کوک میزنین، نختون رو میارید بالا و حالا باید این بالا دوخت دندون موشی رو بدوزین. نختون این بالا حلقه شده باشه و از توی اون سوزنتون رو بیرون بکشید. دوباره ببینید میبرمش وسط مثلثه و از روی همین خط بیرون میام. ببینید شما باید هر کدوم از این خطا رو یه دندون موشی بدوزین. خب تا انتها این دوخت رو من انجام میدم. انتهای این دوختم باید یه بس بزنین به بیرون کار. حالا میام این خطایی که بالاش گذاشتم توی تقاطع دوتا مثلث ها میام دوتا دونه دوخت تک قلاب میدوزم. به این صورت.
فضاهای خالی رو یه دونه گره فرانسوی میزنم. بعد یه کوچولو فاصله میدم که اینجا به صورت یه خط اینو من داشته باشم. به این صورت. ببینید وقتی میخواین گره بزنین همونجا نبرین. یه ذره سوزنتون رو با فاصله بیارین. این هم از آموزش امروزمون. امیدوارم این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه و ازش استفاده کنین.